تعظیم کنم مستی زن مادر که پی در پی بزرگان را می آفرد. هم رودکی، هم فردوسی و هم گامری نابینا همه فرزندان اویند. همه شیر از پیستان مادر خورده اند. هنوز قد آنها از لاله بلندتر نبود که هر یکی را با مهر مادرانه و نوازش پدرانه به وای رساند. بوی جان و بوی نان و بوی پیستان، بوی گلهای بهاری بچگی، بوی شیری گرم نودوشیده می آید ز دستان تو مادر. در رخت آژنگ ها چون سطر شعری زندگی آفرین خوانند بر عزم و بر ایمان تو مادر. پیر گشتی شعله حسنت پرید، آفتاب زندگیت بر سری کوه رسید. پنجه های گرم و پیچان تو ناگیرا شدند، چشمان برق افشان تو نابینا شدند. مویهایت رنگ خاکستر شدند، پایهایت از سفر شلپر شدند. نه مکن با زندگانی خیر باد، آه مادر، آه مادر. زندگی مادر همین است، مثل تو ما هم پرارمان می شویم، مثل تو ما هم به پیری می رسیم. چون رسد نوبت ز دنیا می رویم. ای مادران جانی عیدی شما مبارک، ای خواهران جانی عیدی شما مبارک. از خنده شمایان گلزار هر بیابان، سرمشق مهربانی عیدی شما مبارک.